خب میگل سلام ای دیومنا ویدیو است درباره یک رپورت که یک کپتن انگلیس درباره هزارجات که پابلیش کرده بود در جرنل آف ایشیاتیک سوسایتی آف بنگال 1841 که 40 سال پیش از عبدالرحمن که جنگ عبدالرحمن ناظر نه بلکه سوک خود عبدالرحمن بلی حکومت مایه از او دورش که یعنی 1880 که عبدالرحمن د حکومت مایه بزی رپورت که او که تریول که کده بوده او 1840 تریول کده بوده بز رپورت زور که 1841 که ایساوی که منیز او را پبلیش کده بوده. خب دیروز که دیشاونه اولنا چیزا که موکده او یک جنرال دیسکریپشنی آزرگو بود بز ما را گفتم که او دیسکریپشن کافی ریسیست بود بز امزو خاطر که ایم شاو که دیوونه ایسه که مور مطلب کافی کم دیتیل مده اینترکشن از خود خورمگه قد یک چند سرداری از رگو چرا که او تریول که کده بوده از بامیان ره کسته ذکر شمون از بعد کسته از بامیان طرفی شبرتو موره از رای شبرتو کسته طرفی کاولنگ بز دای کاولنگ کسته قد سرداری آزره کسته روی دروی میشه بز از بعد کسته او در طرفی چیزا موره در طرفی علاقه دیزنگی موره بز اون چی کسته و قدگو سرداری دیزنگی کسته روی دروی میشه مطابق گفته خود ازی کسته از بعد کسته در علاقه ایماغا موره کسته بز در طرفی علاقه ماخ که موره بز اون چی کسته چیزا میشه اون چی خبر میشه که ایماغا کسته قد فیروزگاهی یک جای کشته ده دولی کودن سرداری دی کندی از رکسته چیزا کده جنگ کده ده بزو کسته ذکر زو جنگ رمونه وایی که جنگ کسته چطور اوریجینیت شده ده جنگ چطور آغاز شده ده 9 سال پیش جنگ آغاز شده ده خو این دیتیل کسته می انترکشن که مونه بز کم دواره از این مور معلومات میده که ما میر یا بیگ یا سردارای آزره که مطبر کدام از خود که ریزه علاقه که اینا داشتن بعضیش کتا بعضیش ریزه اونا کسته چطور رویه داشتن و اونا کسته چطور انترکشن کده بزو وردایی که شروع کسته از رو دیسکرایب کنه او کسته مومین کرنه که کافیش کسته ده بنیادی وایدلی میسکنسپشن است که ده مغایز نبوده. خب موری کافی کسته دیتیل کسته بزی کسته ذکر خور از بامیان منه ده بامیان کسته یگو آقا حسین کسته هایر منه ده نام آقا حسین کسته ده تاجر بوده از هرات کسته بزمو جنگی سرداری ازرم کسته تعلق قدم زی درم خاطر ما گوی نام کسته ده زین چون باشه آقا حسین یک تاجر بوده از هرات کسته بزی کسته ده بامیان چکار نکی قد یگو دنه کسته مطابق از یگو دنه 80 دنه آزره از بامیان نه هایر نه از که او آدمای یگو میری از بامیان بوده یا مطابق دن سردار آزره که ده بامیان بوده زمان میر مطابق تایپ سرداری آزره یک تایتل برای سردار نکسته نامزو میری که از بامیان بوده نامزو میر صادق بیک کسته بزی علاقه زور که موگه دیستریکت زور که علاقه بامیان که بوده ایرا دب ننگری کسته لکاینه ده نظر از ما کسته سپیلینگ کسته غلطه میتنه ای کسته دیزنگی باشه یا گو ورد دیگه باشه ما خبر نیم چر که دی بی ایپ کسته دی لکای کده لیکن ما دیپ لکای کده لیکن ده نظر از ما او دی است یا دی است ننگری کسته لکای کده ما گو ورد یازرگی ننگری نشندم یا گو علاقه کسته ما کم سکم نشندم اگر اگه دیگه خو ما ده نامی دیب ننگری اگر گو جای را میشناسه ضرور مور بوگه دوارش مو خوشحال میشم خبر شنم. خو خلاصه ای مطلب میر صادق بیگ که بوده او کسته از علاقه دیو ننگری بامیان کسته بوده ده یک دیستریکت است ده بامیان مطابق ازی کسته بز سر بچه زو کسته قد 80 ده ناظره بز هم قافلی از نار مگمو میگری از منی علاقه آزره کسته تیر کنی سیفلی طرفی علاقه ایماغا کسته ببری. خو خلاصه کسته ده بدله چیز ده بدله 1200 روپیه کسته. خو این ارنجمنت که من آقا حسین متک ما گفت مظاهرات بوده یک تاجر بوده مطلب این امپورتنت معلومات ده زین چون باشه بز باتی کسته مطلب کم درباره دیسکریپشن زیر من که مطلب یک کاولنگ رقم ذکر شد نه کس طرفی بامیان کسته نه طرفی یک کاولنگ مورا بزمگه یک کاولنگ کسته چیزا کسته لینک دی کاولنگ او 15 مایل بوده و ویلیش کسته هم ناوچه شرکب شمیزنه بز خودی ویلی کسته از نیم مایل تا 1/4 مایل کسته یعنی یک چهارم مایل تا نیم مایل کسته برشی بوده بز درازی شرکسته مطابق ازی کسته چیزا کسته 15 مایل بوده.
خب باز چیزا کسته باز دباره بندمیر که میزنه که بندمیر کسته فلو مکده زینچ کسته تا چیزا کسته تا بلخره و اونا کسته دمزی دوران که رفته فلو مکده بزونچ کسته تراوت استریم داشته. تراوت کسته نرمالی ده یک تایپی مایی است که ده آوای یخ کسته اونا گوشت کافی مزدار است و گرانه است. کم از کم در نورد امریکا کسته مردم تراوت خوش داره. در پاکستان هم شروع کرده در نظر از ما که فیش فارمینگ شکسته. خب خلاصه یک دیسکریپشن زیر میده که مطلب علاقه شبرتوی بامیان کسته چه قضیه خسته. دیگریز که اینا داده بزمانی زوی ذکر شرنه کده که منی سیلسیس است یا فارنهایت است. در نظر از ما کسته منی فارنهایت است از خاطر ازی که موقع در مای ستمبر بوده که اینا در رو تریول مکده دیگه مکده مای ستمبر تیم که هفته و غروب مکده دوران غروب کسته و 37 دیگری بده. 37 دیگری آدم گردمانی سیلسیس باشه آدم کسته عرقای آدم کسته برو بدم شده. مای ستمبر کسته یک کسته پاسیبل نه. لیکن اگر روی مو دمانی فارنهایت بگیری 37 سیلسیس کسته 2.5 دیگری سیلسیس میشه. 2.5 دیگری کافی یخه آدم ریخ میگره زود ضرورت کوٹ میشه. بازی مطلب میک سنس که مطلب مای ستمبر کسته دوران سنسیت کسته دا ولقه گر نام یخ است بزو کسته 2.5 دیگری سلسیس باشه یی که ذکر شمونه 37 دیگری و کسته فارنهایتی میتونه باشه. خب بازی مگه 37 دیگری بوده دوران سنسیت کسته از بعد کسته تمایی دمی وقت که میخواسته چیزه کنه نامش چیز است وقت که میخواسته سنسیت که باش نه د مورنینگ وقت که میخواسته هفته و طلوع کنه و زمان کسته 10 دیگری بوده. یعنی مطلب اینا مطلب د بویلینگ د 0 پوینت میرسه شاوتیم زبات کسته دمدمه سوپ کسته تقریبا 10 دیگری میرسه. 10 دیگری کسته کافی پلیزنت است در نظر تو ضرورت کوٹ میشه ضرورت جکت میشه لیکن پلیزنت است اگر دمانه سلسیس باشه. لیکن اگر دمانه فارنهایت باشه وزو کسته -12 میشه. -12 دیگه کافی فریزینگ است. ما دمزو خاطر ما درو سنس نمیده که منی فارنهایت درو ذکر شرمونه یا منی سلسیس کسته بزی ذکر شرم نکده که مطابق فارنهایت دیگری یا سلسیس است. دمزو خاطر مگم رپورت که لکایش ده منی ذکر است اون نه صرف نامه میسی سپیل شده نامه ازرگی بلکه بعض جای انگلیش الله میسی سپیل شده. بزمزو خاطر ما رپورت را کافی کریدیبل خیال نمونم البته سورس معلومات دیگه لیمیتد هم از مو که مرسم مو باید کسته چیزا کنه. خب ما زیاد گپ نمیزنم بوره دبلی چیزیش کسته ما یک کلانی سیزیر تیر نمیخواسته خالی دیسکریپشنی چیزار نه بازیم که متمو که دا یک اولنگ رسیدی ما یک دیسکریپشن زور تیر کردم که مطلب کوار گپ میزنه که کو چطور چکار مخوره یا دریای هریرود کسته کدام طرف چکار مخوره یا سورس زو چطور است چرکی یک جغرافیکل معلومات است که مو یالم میتونی اور کسته پیدا کنی. زیاد تاریخی حواله کسته زیاد امپورتنت نیه اصل است که مردما او تیم چطور بوده یا سیچویشن چطور بوده. خب بس مگه مو کسته وقتی که د کاولنگ رسیدی اینج متم ما دیسکریپشن میخوایم بگم از خاطر که مو کم خبر شنه که میرای ازرگوش تور بیهیو میکرده. د کاولنگ کسته و ما کسته میری ازره کی بوده و نامشی محب بوده مطابق ازو کسته و کافی ولگر و کورس آدم بوده. مطلب ما میخوایم کسته کم د ازرگی کوشش کنم بگم ای که مطلب کم گفته ازنا کی کم شاید بد کورس دزی سنت که دازرگی مور مگی چیزا کسته غول مطابق ازی کسته بس مطابق دیسکریپشن ازی کسته میر محب کم غول آدم بوده. بس خلاصه خدی شاه شجاع نشوم ده اوچه ما کسته گو کینگ بوده دنام شاه شجاع کسته که مطلب چیزا کسته اونگا مو کینگ او چیزا لیتر شاه شجاع که مور که نشوده دی بزو کسته ورده پیشنه خورد بزازو باید کسته مطبو از یی کسته توقع کد که تو کسته مو کورت که د جان استوستم کورت خور کسته مر بیدی دینوان توفه کسته یعنی طب یعنی یک میر کسته از یک قافله والا مگه که تو کورت بودی از باید بزو مگه که ما کسته ما میخوایم یک دن خط تور لکای کده میدم که تو بوره بر مردوان کسته بوره یا مطبع معلومایش کسته برای تو از بامیان رمی تر سیمیلر کورت کسته برای تو بیخه بزو عدو بزو کسته مگه مرم شالی کمر خور کسته مر بیدی بزمزو خاطر شایدی وردی ولگر و چیزانم کده چر که میرای ازره
اینا کس توقع میکرده که هر کس که از علاقش مطابق از این کتاب که سمانه میگم که هر کس که از علاقش کتیر شده قافله که بوده اونا کس باید اونا رو توفه میداده. اونا مطلب دینوانی حقی سفر که مطلب تو از علاقش کتیر میشی تو باید کس رو سردار شیر یا امیر شیر کس باید توفه بدی. خب مطلب یک هیستوریکلی سی چیزی هزارجات کس شاید در بوده دیگه ما گفته نمیتونه که تا که مزید معلومات باشه که مطلب یک سورس است که رپورت شیر که در اوپر میزنه. خب از بعد کسته این مطلب از منی یک اولن کسته اینا برو بدرمشه اینا کسته طرفی چیزه کسته تریول منه. خب ما کسته کم پیش برم کسته در طرفی علاقه دیزنگی کسته باز سر خانه دیزنگی کسته سردارش که بوده او کسته در نام صادق بیک بوده. بازی امو ترکی مطلب دوباره سردار چیزا منه بازی انجرم کسته مترگب شمیزنه که مطلب صادق بیک هم متر اکسپیکت مکده که ای اور کسته توفه و چیزا بیده. خب خلاصه اینا کسته از بعد که از علاقه چیزا که برو بدم شه اینا کسته مور طرفی خانه چیزا کسته ایماغا کسته. باز این مطلب دیسکریپشن امپورتنت ہے که مطلب از ایریه که ازره ختم شده و دیگر طرف که ایماغ که شروع شده منیزو کسته یک چند مایل کسته تمام چیز را اینا مطابق از نا کسته تباه شده. از خاطر ازی که دو طرف کسته منی خود جنگ کردن. باز امو یک بفرزون کسته یک تایپ ریشته ده که اونجا کسته نه اینا طرف میشته نه اوناگو کس را میسته باید اولی اردو مردم کسته یک بفرزون بوده که اونجا کسته خانه مانه هر چیز که بوده اونا تقریبا تباه شده مطابق ازی کسته. خب باز ای کسته از بعدی کسته کم دوباره چیزا کسته گب میزنه خلاصه یک ریزه ایسی دیگم رم گب میزنه که مطلب گو لشکری ازره دیگم بوده که دنامی وزونا خبر که مشکی نامای قافله شونا کسته مطلب نار انتلیجنس بلام شکه اونام قد لشکر خوام عدده که میخواسته از اینا کسته توفه بگیره مطلب اینا گو تایپ انفرمیشن رکسته داشته. خلاصه و آدمایی که اینا رو پروتکت بده اون معذره بده بازونایی که میماده خواسته رایش بگیره اونام کسته که حاضر بده. یه مطلب یک امپورتنت است که هر میر حاضره که بوده اونا کسته ایندیپندنتلی اکت میکده. بس هر کدام از نا کسته توقع میکده که قافله که تیرم شه و حصه از نار کسته ضرور بیده چای که تو لیتر داری از کینگ. خلاصه مینینگ کینگ بریز نا کسته اینمی قصد بوده. بس مطلب یک پولیتیکل اکسپیکت ازو دوره کسته نشون ده که مطلب بادشاه کسته خط لکایم کده رئیم کده لیکن خد ازو دیگه اینمی قصی بوده که هر میر کسته از علاقیق کسته چیزم کده. بس علاقی از رگو صرف میرایش کسته توفه میخواسته مو پیش اگر بور دیسکریپشنش کسته علاقه مغا که میرسده مردما کسته دمی رای قافله رو میگرده از اونا کسته زکات هم کسته میخواستم گوتش مو کسته مور زکات دمی تر که طالبان کسته یالی از مردما کسته او شروع میخواه مطلب یک تایپی دوزی اسلامی کسته که ما امروز شنیدم مطلب مو کم از ولی چیزا پس موره که مردما از ذخیره آلو هم کسته و اونا کسته ټیکس میگیره از گاڑی هم میگیره از هر چیز کسته خلاصه اونا کسته او شروع میگیره. خب او گبار کسته چیزا کنه مطلب ما از خاطر ازوی دیسکریپشن کردم که مطلب یه حصه هیستری است مو چیز مطلب کنتینیو شده تا بالا ماده. خب بس مو اینال کسته ما ایم دباره چیزا کسته اینی ایریه کسته اینا کسته دباره زی موگه که مطلب از رگو یه وقت که نه در ایریه از را میخوای برو بدرشنه طرفی ایریه ایماغا بای اینا اکسپیکت مکد که ایماغا کسته دمی رای از نه بای یکو سرداری ایماغا کسته بزینار کسته زلاقیق کسته یک سیف پیسیج بیده چرکه تا یه ایریه کسته از رگو کسته اینا چیزا کدم تو که ما گفته از بامیان تا اینجا. بس علاوه زو کسته گودنه اتالق فیروزکویی هم بوده که مطلب اینا رو کسته لید کنه از ایریه تیر کنه چرکه علاقه از رک ختم شده زو بعد کسته یک طرفی هریرود کسته چیزا بوده فیروزکویا بوده بس یک طرف دیگهش کسته چیزا بوده ایماغا بوده. بس زمین چی کسته اینا کم دیسکریپشنی فیروزکویا رو منه بس یکم دیسکریپشنی ایماغا رو منه که امپورتنت منهش اردوش کسته. خب ایماغا رو کسته هم تر دیروز نگفته اینا کسته صرف سردارایش کسته قلعه جور میکده قلعه گیلی ریزه قلعه بریخ جور میکده دیگه مردمایش کسته تینت منی تینت ها میشته اما تر که مطلب ترکمن ها میشته گرد بردی خانه سردار کسته. بس در مقابل زو کسته فیروزکویا کسته
مطابق از اونا کسته فیچرزی چه زر داشته زیادتر فیچرزی تاجیکار کسته داشته نسبت ازی چیزا مطلب رنگین زناوری میتر چیزا بوده نامش چیز است مردمایش کسته کم نومیدیک لایف استایل داشتن کوچی لایف استایل داشتن سرداراش متر فورت جورم کده لایف استایل یک بوده تقریبا فورت جورم کده یک ریزه قلعه جورم کده سردار شی دیگه مردمای یا منی ریزه خانه گیلی میششتن یا که اونا کسته دمنی خیمه ها میششت از رو زیادتر خانه گیلی جورم کده دیگه مردما رنگ ازبک و ایما و فیروزکویی اینا کس زیادتر منی ترند کسته میشته لیکن مردمای فیروزکویی کم از خاطر زی مختلف ده که فیچرز از نه کسته د تارتاریا یا ازبکا یا د ازرگو د ایماغا کسته نمیلگی ده بلکه فیچرز نه کسته موستلی د تاجیکا ملکی ده بس فیروزکویی مطابق از آرتیکل فیروزکویی گفتم مو از فیروزکویی مازندران د شمال ایران کی صوبه است د نام مازندران پای کوای زاگرس اون کسته بزینا کستم ناو کو علاقه است د نام فیروزکو بزینا کستم موضوع علاقه مور ورده ده اینجی کسته چیزا کده ده مطلب از یک لحاظ کم هیستوریکل فکت کم میچمونه چری که یک دور کسته چیزا کسته ایرانیا کسته بامیان را گرفته ده بزی کسته چیزا کسته بزینا کسته اونجی مردمای از خودون خود کسته ورده بده از ایران که تاکه از اونجی کسته اونا چیزا کنه از اونجی کسته از بامیان اینا کسته بله چیزا کسته قندار کسته اینا چرکی اینا قد چیزا رایولری داشتن زیادتر قد اونایی که دبله چیزا مکده حکومت مکده دبله هند کسته ما نه درو نمایز نه کسته زیاده مور خب اینا کسته فارسا کسته قد از نه چیزا داشته رایولری داشته بس مطابق از ما کسته استوری فیروزکویی همزیه مشکل مطلب اینا کسته از ایران ورده شده ده در یه علاقه کسته اونا آباد شده بوده چرک از اینچ کسته اینا فول نزدیک بوده در بلی قندار کسته اینا استعمال میکده چیزا کسته حکومتای بادشاهی فارسی که برای ازی که مطلب عراق چیزا کنترول کنه قندهار کسته زیادتر مطلب یک پاستولیشن است مطلب یک هایپوتزیس است در موقع است بگی چیزا کسته وزی یک استوری کسته نادرو ابشر میگه خب مو پیش موری اصل میخوای استوری آزره را ما میخوایم شاو بگم پورا ویدیو دبلیم زو کسته کی آزره قدای ماخ کسته کی جنگ کرده خب اما آقا حسین که شروع شی اگر ده چه مدت ماکتم آقا حسین یک تاجر بود از هرات کی کسته اینا کسته یک دنه سرداری آزره یک دنه میر آزره از بامیان و نهایی رمونه قد بچه زوره قد گو دنه اشتاد دنه آزره کی این آرکست اسکورت کنه حتی یک سیف قافلی از نارکست سیکیورتی بیده تاکه نازمانی علاقه آزره کسته تیر شده خب امی آقا حسین کسته اینا وقت که ده علاقه آزره که تیر بشه علاقه ایماغ میرس اینا اون چه خبر میشه که ایماغا کسته پوریش یک جای کشته بس فیروزکویی قد خود یک جای کده اینا کسته دبله دیکندی حمله کده دیکندی کسته اونجا گو دنه سردار داشته یگو سردار آزره کسته دنامی سردار چیز نامی سردارش کسته صبر با بلیزی کسته بی خانم از خودی چیزش چرکی ما بس چیزاش کسته نامه کسته این جذبست که کلو سردار است نام سردار خود نام زو سردار آزره است سردار حسن سردار کسته بس کسته سردار دیکندی بده خب فیروزکویی قد چیزا کسته یک جای کی میشه قد ایماغا کسته سردارایش جاکیم شده بس لشکر جور نه کافی کٹھا لشکر بوده مطابق از کسته ملان بازی عادی ذکر شمونه که شروع زی جنگ کسته چطور شده بوده بس مگه جنگ کسته 9 سال پیش کسته شروع شده بوده همی از این دور کی گفتن مطلب 1940 رکاب شمیز نه مطلب او جنگ شروع شده ده 1931 کسته جنگ شده بوده بس او جنگی تر شده ده که حسین آقا که تاجر هراتی کسته سامان لود کرده بوده از هرات کسته طرفی کابل مرافته زمین که تریول مکده بزی دم را کسته از مجبور بوده که از بنی علاقه ایماغا کسته تیر شونه و زمین تر که ما گفتی هریرود بوده یک طرف هریرود فیروزکویی بوده دیگه طرفی هریرود کسته ایماغا بوده بزو طرفی زو کسته نامی دولتیار ایگو علاقه ماخ کسته بز او کسته سردار زو کسته ای تاجری چیزا کسته حسین آقا کسته مطلب دو چوایس داشته دوران تریول یا که بوره د خانه سرداری چیزا کسته ایماغا کسته بشنه
یا کی بتا بوره دمنه خانه سرداری فیروزکویا کسته بزی پریفر نه کی بوره د خانه فیروزکویا سردار فیروزکویا وقتی کی طرف خانه عرفان چیزا که مور بزی کسته سردار ایماخ کسته قارشما که مطلب چو چر اونجا رفتی چرنج نماتی بزمزو خاطر کسته بله قافله زی امبلمنا سامان زیر کستر چی که بوده ور کسته لوټمار بز سردار فیروزکویا که بوده و قسته قدور نبوده که اسپیشی تا چیزا کسته ایماغای تیمنی کسته سپیش از نکسته و سامانه بگره بزمزو خاطر کسته و ده پیشی سرداری دیکندی موره بزو سردار دیکندی ده نامی در ما نام شد نام زو کسته بار زیاد موره نامی زو چیز بوده کم بخشش باشه نام زو کسته حسن سردار خب ده پیش ازی که موره بزو کسته سردار دیکندی کافی دخان طاقتور بوده مقص که کسته عمله مونه بله سردار ایماغا کسته نه صرف کسته سردار زنار مکشه سردار شر مکشه برا بچه کٹه شر کسته مکشه بز قلعه شر کسته خراب مونه بزوات کسته خاتوی سرداری چیزار کسته ایماغار کسته برار خورمیده بز دختر شر کسته خوچی میگره بز عملان برای گو قلعه دیگه هم کسته که مطلب شاید طرف سری بادر بوده مابین آزره و مابین ایماغ کسته بزو قلعه هم کسته میگره بزون چی کسته آدم آی خورونه مطلب 9 سال پیش بوده 1931 بوده بز دزی دوران کسته خلاصه مطابق ازی کسته ریپیوتیشنی ایماغا کسته خراب میشه چرکی مطلب اونا شکست مخرب بز اینا کسته 9 سال دیگه اینا شته بوده منیخ کسته که مو چطور کسته دوباره عمله کنی زی سردار کسته بدله بگیری تاکه مو ریپیوتیشن ازمو کسته دوباره کسته بحال شنه خلاصه مطابق از اینا کسته پورا سردارای چیزه کسته یک جای که موشه ایماغا کسته بس فیروزکویام کسته قدزنا سات بیده کافی کتلشکر جورنه بله چیزه سرداری چیزه کسته قدزنا کافی جنگ موشه لیکن بعد از جنگ کسته اینا کسته بخال میشنه منیخ کسته صلح مونه بس منیز صلح کسته فیصله یه موشه که هرچی قس که اصلا است پیش از نگرفته دو نار کسته واپس کنه علاوه ازو کسته چیزا کسته و سرداری دیکندی کسته دختر خور کسته اینا رو ده بازماندگانی زی سردار کسته بیده بزی تر کسته اینا کسته منیخ صلح کنه خب ما منج کسته استاپ بنم چرکه ویدیو کافی لینکتی شد لیکن ما میخوایم یک چندانه کامنتری کنم از اینچ کسته دوباره ازی کسته یک دیشاو کی مطلب اولنا ویدیو که موجور کدی ما خود مطلب زبان ازمنیه لنگویج ازمنیه لنگویج ازی کپتن است و کافی دوباره سردارای ازرگو هم گفت که سردارای ازرگو کسته بالکل گو تایپی اخلاق ندارن اونا کسته بالکل ویرچوز نا کسته باربیرین ویرچوز کسته و ترمینالوجی کسته استعمال کرد بس دیگه از مگه چیزای ازر کسته کافی ولگر بوده دیگه اینچ کسته مو درو اینچ که مو چیزر که مو توغ مونی یمی که مطلب مو دیسکریپشن از نار مونی ایتا معلوم میشه که ای مطلب یک رواج بوده هرچی قس که میر بوده سردار بوده چایی که او آزره بوده چایی که ازبک بوده چایی که او ایماغ بوده یا فیروزکویی بوده اینا کسته فرندلی ریلیشنشیپ داشته قد تاجرا کسته و تاجرا کسته دمانی خانه ازنا کسته دمانی قلعه ازنا کسته بازار میزده قد مردما کسته اونا تجارت مکده بس اگر یگودن چیزا کسته یگودن تاجر کی علاقه ازنا تیر یا او سردارار توفه نمیده یا خانه ازنا نمیماده بلکه د مقابل ازنا د گوجای دم ماده بزنا کسته بلی شملم کده سامانایش کسته لوټ مکده بزار قافله که علاقه ازنا تیر مشته و بیگ سردار کی بوده اونا کسته حق خو خیال مکده که ازنا کسته توفه بگیره بزمزو خاطر سردارای ازرگو کسته وقتی که اینا که د اونج کې ټریول مکده قافله ازنا کسته اونا ایکسپیکټ مکده که ور توفه بده بزمزو خاطر اینا اوره د سنسی وولگریتی مگفته چرکی اونا کسته میخواسته زبان خودون هم هستم گفتم مطلب کوٹ خور بدی یا شال خور بدی یا گو چیزی قیمتی که وشم کده کسته دینوان توفه کسته اونا زبان خودون کسته میخواستن بز اگر هر کس نمیده ده بز بریزو کسته لشکر کشی مکده خب مطلبی شاید یک کامن کلچر بده چرکی مو تو منه که دلاقه پیش اگر مو بخانی ده دیگه ویدیو کسته ای مقام کسته می اکسپی امیت کار منه علاوه از را بز ازبکام کسته مو دیشاو ذکر شرکتی کرنا ریڈ مکده نه صرف کسته مردماره چیزم کده دهاتر کسته پورا مردمایشر کسته مورده دینوانی غلام و کنیز کسته سودام کده خب
بس اینجی تر معلوم میشه که مطلب تاجر هراتی کسته اینا کسته برای پروتکشن که آمدن و ای سرداری قبایل که ای مغا و چیزا که منیخ جنگ ده حضره که جنگ ده اوناس خاطری یک تاجر شده. مطلب اگر تاجرها کسته اونا اکسپیکت میکرده که مردم ها توفه بده بس اگر هر کس که در ایریش که ماده بس پروتکشن که میخواسته اونا برای پروتکشن از نکسته جنگ هم مکده منیخ کسته میرا و چیزا کسته. خب خلاصه بس از این اگر مطلب یکم کتک پیکچری تر معلوم میشه که اونا مطلب سنس میکده که ایریش تریتوریش است اونا حق داره که توفه یا ټیکس بگیره از مردم بس در مقابل زو کسته اونا را پروتکشن بده. بس اگر اگو کسی دیگه کسته پروتکشن میدم کده بس نکد دیگه میرا و سردارا کسته جنگ کده. خب خلاصه یک پیکچر میگیره از او دور که مطلب او دور کسته پالیتیکس چطور در مردمایش چطور در سردارا. در نظر از من کسته ای چیزا ولگریتی نبوده بلکه یک چیزا کسته کامن پلیس بوده وقتی که در یک جایگاه کسته حکومت نبوده دیگه او یک کلچری سیستم نظام شه موتر بوده و یک دیگه اکسپیکت هیستری هم کسته نشان میده اگر مو مطلب میرکم استریچ کنی او استریچی است که گاه که مردم هم کته کینگ مو بخیر در آینده اگر گو چیزا سورسایش بز ما پیدا نبز موگم اگر زندگی بود بخیر که قبایل کسته میرا و بیگا و خانه کسته اینا کسته یک جایکی مو شدن الاینسیز جور مکدن سایت یک کینگ هم گرفتن یا خلاف دیگه کینگ کسته مرافته و همی پرسپکتیف کسته مور کسته نشو میده که مطلب وقت که آزرگو قد عبدالرحمن که جنگ کد شد سی آزره بالکل جنگ کد بالکل تاخیری دم رو بالکل تیپ شد تباه شد یکی سی آزره کسته قد عبدالرحمن بالکل سات داد و ایتر معلوم میشه که آزره یک قوم نبوده بلکه دینوانی مختلف قبایل بوده که هر قبیله کسته سردار و بیگ و میرش کسته اونا اندیپندنتلی کسته اکت میکردن و انترستی قبیلهش کسته از سری انترستی قومش کسته برایش کسته زیاد امپورتنت بوده تا یک حد را کسته آزرگو تا هنوز را کسته چیزا منده نامش چیز است امی علاقایت منی آزره است امی که مطلب تو از تای قولی از باله قول است و ای که مطلب کافی استرانگ است خاص طور پر مردمایی که تازه از هزارجات مای اونا کسته ای سنس منی اونا کسته بسیار زیاد استرانگ است که مطلب سنس اتچمنت قد علاقهش کسته ای که است در نظر از ما کم وقتی که ای چیزا رو میخوانی رپورت میخوانی کم مور سنس میده چرا که اونا در نظر از ما که صدها سال شاید هزارها سال زیر دستی میرا منده بوده و میر کسته کافی تریتوریال بوده اما علاقه خور کسته بسیار مضبوط میگرفته و زمو سنس کسته منی آزرم جور شده ایسی سایکیش جور شده ایسی کلچرش جور شده همزو وقتیال خو سردار نیه میر نیه بیگ نیه از ایلی از کسته آزر خوش قسمه ده که چیز از منی معاشره آزر کسته ختم شده لیکن امو اثراتش کسته تا هنوز منده ای اثرات کسته تا کیر ختم میشه دیگه برایزی در نظر از ما کسته کلچرال ورک ضرورت داره یمی هم حصه کلچرال ورکی از ماسته که ما یک ریزه کنتریبیوشن کوشنم دمزیر باهم که همزو علاقایت همزو طایفهی برو بدرش نکم همو مفادی قوم ایز هول کسته زیادتر کسته چیزش نم. خب ویدیو کاستی لینک شد از خودی فیکس تاریکل فیکت که کامنتریز ما زیاد شد برای کسته ما معذرت میخوایم شما خوش تشکر کنم.